سلام دوستای عزیز، خوش آمدید به چینل آشپزی ما. اینجا هر هفته غذاهای لذیذ و ساده مخصوص یاد میگیریم، از قابلی گرفته تا سو و خوراک‌های روزمره. مهمان چینل ما باشین با یک کباب مرغ. پس تا آخر ویدیو با ما باشین و یادتان نره سابسکرایب و لایک کنین. عزیزان گرامی، مواد کباب: گوشت مرغ 1.5 کیلو البته بدون استخوان، بوره 1 قاشق غذاخوری، نمک 1 قاشق غذاخوری، چکن کوب 1 دانه، زردچوبه 1 قاشق چای، قاشق غذاخوری بگیرین ام سایز، مرچ سرخ و مرچ سیاه نیم قاشق و نظر به دلخواه خودتان است، روب 2 قاشق غذاخوری، سیزم اویل یا روغن کنجد 4 قاشق غذاخوری، سویا ساس 4 قاشق غذاخوری، روغن ساده مایع این هم 4 قاشق غذاخوری، پیاز متوسط 2 دانه، مرچ دلمه 1 دانه، سیر 4 غوزه، ادرک هم به اندازه سیر. مرچ دلمه برای از اینکه کدی گوشت مرغ یک جای سیخ بزنیم نیم کیلو، بادنجان رومی هم نیم کیلو. خب میایم سر مواد چکنی که همراه کباب خورده میشه. البته شما میتونین که از باربیکیو ساس استفاده کنین، کچپ استفاده کنین. ما یک چکنی وطنی جور میکنیم. نعنا به اندازه که شما در تصویر میبینین، بادرنگ 1 دانه، سیرم 4 غوزه، مرچ تازه هم 1 دانه، البته شما میتونین 2 دانه 3 دانه پرتین به خاطر که زیاد تون نیه. ما 1 دانه گرفتیم. ماست نیم کیلو. خب دوستا، اول ما گوشت ریزه میکنیم. البته این گوشت هم به اندازه سیخ کباب ریزه میشم. سیخ ما ریزه است، به اندازه 2 سانتی در 2 سانتی گوشت ریزه میکنیم. این گوشتی که ما ریزه کردیم هم سینه مرغ است، هم ران مرغ است. هر دوش میکس به مقبولتر و با مزه میاد. روغن مایع 4 قاشق، روغن کنجد هم 4 قاشق، سویا ساس 4 قاشق، چکن کیوب و باقی مساله‌جات